در زمینه درک ماهیت مراجعه‌نامه حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب شهروندان و قطع و محدود نمودن انتقال برق به جمهوری‌های همسایه، اینچنین اندیشیدنی چاره‌بینی‌های تکنیکی از طرف شرکت سهامی خالدنگی کشوده برق تاجیک امکانیت فراهم آوردند که برای استحصال برق در فصل‌های تیرماه و زمستان در آبانبار نیروگاه برق یابی نورک منبع اساسی انرژتیکی مملکت به قدر ضروری آب ذخیره کرده شود. صرفه‌کارانه استفاده بردن از برق در تمام موسم عامل پیشروی‌ها است. گزارش خبرنگاران ما. در زمینه مراجعه‌نامه حکومت جمهوری تاجیکستان اوید به وضع انرژتیکی مملکت، اینچنین صرفه‌کارانه و مقصدناک استفاده بردن نیروی برق و در این زمینه قطع و محدود نمودن انتقال برق به جمهوری‌های همسایه، اینچنین اندیشیدن چاره‌بینی‌های تکنیکی از طرف شرکت سهامی خالدنگی کشوده برق تاجیک امکان فراهم آمد که برای استحصال برق در فصل‌های تیرماه و زمستان در آبانبار نیروگاه برق آبی نورک منبع اساسی ذخیره گیدر انرژتیکی تاجیکستان به قدر ضروری آب ذخیره کرده شود. این زمان ما در آبانبار نیروگاه برق آبی نورک قرار داریم. چیزی که به همگان معلوم بود، هنگام سرشوی پرکنی آبی آبانبار، سطح آبی آبانبار 17 متر پس بود و امروز چیزی که شما می‌بینید سطح آبی آبانبار نورک با سطح نمینالی، یعنی که سطح 910 رسانده شده است. به قدر ضروری ذخیره کردن آب در آبانبار نیروگاه مذکور معنای آن را ندارد که از این پس شهروندان می توانند مسئولیت شهروندی را در سمت استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق صرف نظر نمایند. آبی ذخیره شده برای به مشکل سپری نمودن دوره تیرماه و زمستان در آن صورت بسندگی میکند که برق صرفه‌کارانه استفاده گردد. آبانبار نیروگاه برق آبی نورک مثل انباری که در خانه‌ها غله را در فصل تابستان جمع کرده صرفه‌کارانه در فصل تیرماه و زمستان استفاده می‌برند. این آبانبار هم مثل همین است. شهروندان مملکت همین را باید درک کنند که هر یک قطره آبی آبانبار نیروگاه برق آبی نورک برای تامین زندگی شایسته مردم مهم میباشد و هنگام صرفه‌کارانه استفاده بردن قوه برق ما با باوری گفته میتونیم که نیروی برق ما و در فصل تیرماه و زمستان با پرگی به محدودیت به مردم کشور میرسد. موافق آمدن وضع هوا و به قدر ضروری جاری شدن آب از سرچشمه ها را مسئولان ساحه خاصه کارمندان نیروگاه برق آبی نورک ثمرناک استفاده برده توانستند ذخیره آب را به سطح ضروری رسانند. نیروگاه برق آبی نورک از 9 اگریگات عبارت می باشد. از سال 2019 تطبیق لایحه برقرارسازی نیروگاه برق آبی نورک آغاز گردیده و کارها در این سمت از روی نقشه ادامه دارند. این زمان در نیروگاه از 9 تا گیدرو اگریگات 5 تاش در حالت کلی میباشند، یک تاش در حالت ترانزیت میباشند. امروز چیزی که شما میبینید در نیروگاه گیدرو اگریگات یکم موافق نقشه ترانزیت و پروژه توزیع شد. دیگر اگریگات ها هنگام طلبات انرژی برق در سیستم انرژتیکی تاجیکستان به کار انداخته میشد. یک عامل منفعت آوری استفاده صرفه‌کارانه و مقصدناک نیروی برق رسیدگی نمودن برق استحصال شده در فصل‌های تیرماه و زمستان را تامین نماید. از جانب دیگر کمک به بودجه عائله هر یک ساکن مملکت شده باعث فراهم آمدن زندگی شایسته به مردم می‌گردد. صرفه‌کاری از گوشه معرفت است. اگر شخص با معرفت و با فرهنگ باشد آنگاه در زندگی صرفه‌جو می‌شود. هنگام از برق استفاده بردن مبلغ آن را نیز باید حتما پرداخت نمود. این دو عامل یعنی استفاده صرفه‌کارانه و پرداخت سریوقتی مبلغ برق استفاده گردیده برای با برق تامین بودن مملکت و تکرارا استحصال شدن نیروی برق خیلی ضرور است. صدرالدین سراجی، نهالدین کریم از نیروگاه برق آبی نورک برای برنامه اخبار.